یک سال 2 سال 3 سال 5 سال 10 سال 15 سال یعنی تو جولان میکنی به حق مردم. حق مردم هم میگی جولان میکنی، اما الله سبحانه و تعالی میگیرد و املی لهم ان کیدی متین. الله سبحانه و تعالی میگه من برای اونها مهلت میتونم، لیکن وقتی میگیرمشون هی ان بطش ربک لشدید، گرفتن الله سخته میگیرد. من بسیار ظالمایی را میدونم که حق مردم میخوردن. من یک آدم میشناسم ظالم بود، حق مردم میخورد، بسیار ظالم بود، مردم تحقیر میکرد، حق مردم میخورد، بخاریانه میخورد، راهبر کار کرده است، حق مردم زیاد میخورد. الله دولینی زدش در خانهش وقتی رفتیم از جاش جمیده نمیتونست، پیشابش از دهش میومد. من خودم شاهیدم. چند ما را بردن که بیاین میره یک سر ده خواندن بخونین ملو بچه‌ها، اونجا یوش بدیم، یوش بچه‌ها یوش بدیم. چند دونه ریش داشتیم جای بود. رفتیم بالاش نشستیم با استاد الله رحمتش کنه اکم، یک جا شیشتیم ای دهنش پیشاب میومد. وقتی نزدیک شیشتیم بو میکرد. طرف او رحمتی اکای من نگاه میکرد، چیزی گفتنی بود ولی گفتن نمیتونست. خودی حقوق مردم زو خطرناک است. حق یتیم میخری، حق بیوزن میخری، حق مهاجر میخری. بیچاره گروس جگدری خنکی ها چقدر عذاب میکشن. خطاب من به بعضی میانه روها، به بعضی بریگادیرها از الله بترسین. الله شما را جزاتون میده اگر توبه نکردین. ولی در مسکو من سال پیش بودم که نمیدونم چی وضعیت است. بعضی بریگادیرها بسیار ظلم میکردن نسبت اربکشان. من الحمدلله خود کار نکردم قطعی اونا، لیکن من دیدم روزچیکا اربکشان شکایت میکردن از بریگادیرها. از الله بترسین، الله جزاتون میده. ولی شاید تو فکر کنی بگوی خیلی